سلام به شما رهبران هوشمند. امروز میخوام در مورد بیمه اعتبار یا همون استراتژی 3 مرحله‌ای که میتونیم استفاده بکنیم برای مهار بحران‌های برند و تبدیل تهدید به پیوند عمیق با مشتری باهاتون صحبت بکنم که البته این ممکنه یه واقعیت فوق‌العاده ترسناک باشه. بذارید من با همین واقعیت ترسناک باهاتون شروع بکنم. ساختن اعتبار یه برند ممکنه شاید مثلا 10 سال طول بکشه، اما تخریب اون توی عصری که ما شبکه‌های مثل ایکس رو داریم یا اینستاگرام رو داریم تنها به 10 دقیقه زمان نیاز داره. فرقی نمیکنه شما چقدر محصولتون مثلا عالیه یا چقدر جامعه مشتریان وفادار مثلا شما دورتون هستن. همه ما انسانیم و سازمان ها از انسان ها شکل گرفتن و تشکیل شدن، پس خطا اجتناب ناپذیره. یه کمپین اشتباه، یه برخورد نامناسب از سمت تیم فروش شما یا حتی مثلا یه نقص فنی توی محصول میتونه به سرعت به یه دونه گلوله برفی تبدیل بشه که کل سازمان شما رو زیر خودش قرار دفن بکنه. این گلوله برفی رو در نظر بگیر از کوه داره میاد پایین. تا زمانی که به پایین برسه یه حجم بسیار زیادی از این برف رو جمع کرده که شما زیر اون دارید دفن میشین. اما خبر خوب چیه؟ اینه که بحران اگه درست مدیریت بشه میتونه به لحظه حقیقت اتفاقی که براتون شکل میده اینه که اون رو تبدیل به بهترین حالت بکنه. یعنی برند شما به لحظه‌ای تبدیل بشه که حقیقت برند شما رو نشون میده. امروز میخوام یاد بگیریم که چطور توی طوفان سکان این کشتی رو دستمون بگیریم و به جای غرق شدن از انرژی موج‌ها برای حرکت به جلو استفاده بکنیم. از اینکه همراه من در محمود بیز در یوتیوب هستید خیلی ازتون ممنونم. بریم و تا انتهای این ویدیو همراه من باشید. وقتی بحرانی رخ میده غریزه اون غریزه اولیه خیلی از مدیران عملا دفاع هست. اونا یا سکوت میکنن به این امید که مثلا موضوع سریع فراموش بشه یا شروع به تکذیب میکنن یا بقیه رو متهم میکنن. توی دنیای امروز این رفتارها دقیقاً مثل بنزین ریختن روی آتیش میمونه. حالا چرا؟ چطور؟ خب اول اینکه با سکوت توی ذهن مخاطب به جای تایید جرم یا بی‌تفاوتی این سکوته که داره حکم میکنه. مورد بعدی بحث انکاره. توی عصر شفافیت همیشه کسی هست که حقیقت رو میاد فاش میکنه و اون وقت شما نه تنها بابت خطای اول بلکه بابت همون دروغگویی هم که دارید عملاً محاکمه میشید. بحران‌های مدرن نیاز به پاسخ‌های شفاف دارن. شما باید پاسخ‌های مدرن بدید، پاسخ‌هایی که به جای غرور سازمانی روی پایه انسانیت و عملاً مسئولیت پذیری شما بنا شده باشن. برای اینکه یه بحران رو به فرصت تبدیل بکنید باید این پروتکل 3 مرحله‌ای که بهتون میگم رو اجرا بکنید. یعنی الان من قراره به شما استراتژی 3 مرحله‌ای مهار و تبدیل بحران رو بهتون توضیح بدم. تو مرحله اول پذیرش سریع و ساعت طلایی. این ساعت طلایی رو یادتون باشه توی مرحله مدیریت بحران زمان همه چیز شماست. شما باید تو همون ساعت‌های اولیه سریع واکنش نشون بدید. نیازی نیست تو ساعت اولیه تمام راهکارها رو داشته باشید، اما باید بدونید که باید چه چیز رو قرار مطرح بکنید. شما باید بگید ما صداتون رو شنیدیم، متوجه مشکل هستیم، در حال بررسی دقیق این مشکل هم هستیم. این کار خودش باعث میشه روایت ماجرا تو دست خودتون باقی بمونه، نه اینکه قرار باشه توی دست شایعات دست به دست بچرخه. تو مرحله دوم عذرخواهی بدون بی‌قید و شرط رو باید داشته باشید. یک عذرخواهی واقعی 3 بخش داره. اول اینکه بپذیری اشتباه کردی. دوم اینکه ابراز همدلی بکنی با آسیب دیده ها و
مورد سومش اینه که بهونه نیاری. این عدم آوردن بهونه میشه سومین موردی که شما باید توی این عذرخواهی در نظر بگیرید. جملاتی مثل این که مثلا من متاسفم اگر شما ناراحت شدید، اینا اصلا عذرخواهی نیستن، بلکه میشه بهشون یه نوع توهین هم گفت. یعنی عملا اینو توهین به حساب. به جای اون بگید ما اشتباه کردیم، استاندارد خودمون رو رعایت نکردیم و صمیمانه عذر میخوایم. توی مرحله سوم که خیلی خیلی مهمه و شما باید در نظر بگیری، مرحله اقدام اصلاحی و شفافیت رادیکاله. حرف زدن اصلا کافی نیست. شما باید بگید برای اینکه این اتفاق دیگه تکرار نمیشه و نخواهد شد، چه تغییری توی فرآینداتون اومدید ایجاد کردید. آیا مدیر رو اومدید برکنار کردید؟ آیا فرایند مثلا کنترل کیفیت رو اومدید تغییر دادید؟ آیا مثلا خسارت مشتری‌ها رو اومدید جبران کردید؟ گزارش پیشرفت همین اقدامات که شما دارید انجام میدید، اینا رو باید به صورت شفاف به جامعه خودتون بیاد ارائه بدید. حالا چه در حوزه بیزینسیتون باشه، چه در حوزه دولتیتون یا همون گاورمنتتون. وقتی مردم ببینن شما واقعا تغییر کردید، اعتماد اونها بیش از اندازه به شما زیاد میشه و میشه گفت شما توی این سه تا مرحله تونستید از بحران ها اونها رو تبدیل به فرصت بکنید. برندهای بزرگ با بی‌نقص بودن ساخته نمیشن، بلکه با نحوه برخوردشون با همون نقص‌هایی که براشون ایجاد شده شناخته میشن. مدیریت بحران یعنی نشون دادن قلب سازمان توی سخت‌ترین روزا. اگه با صداقت، با شجاعت و با رویکردی کاملا مشتری محور یا مردم محور با اشتباهاتون روبرو بشید، مشتریای شما به جای اینکه منتقد شما باشن، به مدافعان سرسخت شما تبدیل میشن و این یعنی یه برد و یه برگ برنده برای شما. قبل از اینکه ویدیو رو تموم بکنم میخوام ازتون بخوام که برای حالا همین هفته یا هفته آینده یه سناریوی بحران احتمالی، مثلا هک شدن داده هاتون یا مثلا یه خطای بزرگ توی تبلیغاتتون که اتفاق افتاده رو بیاید تصور بکنید. بعد بیاید از تیم روابط عمومی و فروش خودتون بخواد یه دونه بیانیه اولیه برای اون سناریو بنویسن. ببینید همینی که وارد این فاز بشن نشون میده که خودشون رو دارن آماده میکنن برای روزهای سخت اون سازمان. داشتن یه پیشنویس توی کشوی میزتون میتونه تفاوت بین نجات و سقوط در همون روز مبادا رو براتون نشون بده. این رو پس به عنوان یکی از کارهایی که میتونید انجام بدید حتما توی برنامه‌ریزی خودتون داشته باشید. ممنونم که تا پایان این بخش همراه من بودید. تا ویدیوی بعدی امیدوارم در اوج بمانید و از اعتبارتون بتونید با بهترین حالت ممکن مراقبت بکنید. همراه من باشید توی ویدیوهای بعدیم در محمود بیز در یوتیوب. برای همتون آرزوی شب و روزی خیلی خوب رو دارم. وقتتون به نیکی و سلامتی باشه. تا ویدیوی بعد، خداوند یار و نگهدارتون.